ассалому алайкум шунавандаҳои арҷманд. ба таваҷҷӯҳи шумо гуфтор аз силсилаи хониши адабӣ. қироати китоби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон «Тоҷикон дар оинаи таърих аз ориён то сомониён». китоби сеюм, гуфтори 62. ساسانیان در سیاست دولتداری خود به تجربه هخامنشیان و اشکانیان تکیه نمایند هم از حمایه دین‌های مختلف دست کشیده به پشتیبانی دین یگانه زردشتی و آباد کردن آتشکده‌ها روی می آورند. زیرا در قلمروی بین النهرین و آسیای خرد غیر از دین زردشتی باز دین و آیین‌های مختلف دور از جمله مذهب مسیحی، پیروان دین یهودی، معتقدان آیین بابلی، پیروان خدایان اساطیری یونان و ریم نفوذ زیاد داشتند. بعد لشکرکشی‌های اسکندر مقدونی و دولتداری سلجوقیان نفوذ تمدن ایلینی افزوده، آیین زردشتی نفوذ و مقام اولش را از دست داده بود. تقریباً پس از قرن دوم میلادی باز چندین مذهب‌های مختلف از جمله آیین بودائیه و مسیحیت در قلمرو کوشانیان و اشکانیان پیروان و معتقدان زیادی پیدا نموده، خواه و ناخواه موقع آیین زردشتی را تنگ می کردند. بنیادگذار دولت ساسانیان اردشیر یک 224-241 که خود از خاندان موبدان زردشتی برخیسته بود، نفوذ اجتماعی و تأثیر مذهبی زردشتی را در نظام دولتداری بسا خوب درک می کرد. او نهاد فرمانروایی خیش را بر دین نهاده، موافق معلومات دین کرد، به تنسر و دیگر موبدانی با نفوذ امر می دهد که به گردآوری کتاب مقدس اوستا مشغول شوند. از این لحاظ در دوره حکمرانی اردشیر یک نفوذ کاهنان زردشتی و نمایندگان دین خیلی افزوده، دین زردشتی مزدیسنا دین رسمی دولتی، اوستا کتاب یزدانی و زردشت پیغمبری آنان اعلان می گردد. بیهوده نیست که تاریخ نگاری عهد اسلام مسعودی حکمت مشهوری تخت پایه محراب است و محراب پایه تخت را به اردشیر بابکان نسبت می دهد. شاید تجربه تلخ دولتداری اشکانیان پارت اردشیر بابکان را وادار می کرد که به تأثیر دینهای مختلف وقت علل خصوص نزاع‌های دینی مسیحی و زردشتی اعتباری خاصه دهد. در اکثر ولایت‌های بین النهرین و ساحل‌های بحر میان زمین از جمله کپادوکیا و ارمنستان که دین مسیحی افضلیت داشت، در جنگ‌های طولانی پارت و ریم، دیرتر ویزانتیا، مسیحیان در لحظه‌های مناسب و حساس به طور نهانی و آشکارا بر ضد دولت اشکانیان عمل کرده جانب رومی ها را می گرفتند. اردشیر بابکان سیاست پشتیبانی دین یگانه عمومی دولتی، دین زردشتی را پیش گرفته، مغان و موبدان را از همه گونه اندازها آزاد می کند و مرتبه آنها را چون پیشوای دین و حامی بخشی مذهب بلند می بردارد. مرتبه موبدان در نظام دولتداری ساسانیان خیلی بلند شده، بعد شاهنشاه در مملکت شخصی دوم به شمار می رفت. موبدان موبد اردشیر بابکان تنسر که به گردآوری اوستا و حمایه نفوذ دین مشغول بود،
به مرتبه شاهنشاه شکوه و فرح ایزیدی را افزوده، طبقات اجتماعی دورش را چنین می نگارد: بدان که آیین مزده اسنا مردم را به 4 طبقه تقسیم نموده و آن طبقات مانند 4 ستون بدن هستند که سر آن پادشاه است و اولین عضو روحانیان هستند و آنها عبارتند از مغان و قضات و نظار و معلمین. عضو دوم جنگاوران می باشند و آنها عبارتند از سواران و پیادگان. عضو سوم دبیرانند و عبارتند از نویسندگان و محاسبین و نگارندگان احکام و تصدیقنامه ها و عقود و تذکیره ها و اتیبه و شعرا و منجمین. عضو چهارم اهل حرفند و عبارتند از پیشوران و کشاورزان و این تقسیم برای ابد ضامن نظم و آسایش است. ساختار اداری، سیاسی و اجتماعی دولت ساسانیان در دوره‌های اولی تأسیسش اصلاً بر روش اصول دولتداری اشکانیان تکیه می کرد. دولتداری ساسانیان در عهد اردشیر یک و شاپور یک توسط 2 رکن اساسی اداره کنی، یکی ساختار حکومت مرکزی شاهنشاهی و دیگری ساختار ملوک و توایف کدک خودی به تنظیم آورده می شد. در این دوره قلمرو ایران شهر به ملک‌های منسوب به خانواده شاهی و ملک‌های نیم مستقل و نسبتاً مختار تقسیم می شد. به ملک‌های خانواده شاهی همه شهرستان‌هایی از جانب شاهنشاهان ساسانی بنیاد یافته یا به شرف پیروزی‌های آنها نامگذاری شده شامل بودند. در عهد ساسانیان ایران شهر به 4 منطقه یا بخش تقسیم شده بود که آنها را مطابق معلومات نامه تنسر 4 مرزبان بخش خراسان مشرق، مرزبان بخش خوربران مغرب، مرزبان بخش نیمروز جنوب و مرزبان بخش اباختر شمال نگهبانی و سروری می کردند. ساختار اداری دولت ساسانیان در زمان شاهنشاهان بعدینه تدریجاً توسعه یافته موافق عقیده لوکانین ضمن آموختن کتیبه های عهد ساسانی، اگر در دربار اردشیر یک 30 نفر درباریان و اعیان و اشراف باشد، پس شماره عنوانها، رتبه ها و فرمانروایان مقامات درباری در عهد شاپور یک افزوده بیش از 70 نفر می شوند. حکومت در عهد ساسانیان در شخص شاهنشاه متحد گردیده، نظام اداره کنی مملکت، فرماندهی عمومی لشکر و کشور، قضیه جنگ و صلح و امور اقتصادی و اجتماعی مملکت به او وابسته بود. اردشیر همچون سیاستمداری دوراندیش و لشکرکشی با استعداد از سیاستی تکیه کردن به سپاهیان زرخرید که در عهد اشکانیان پارت خیلی رایج بود تدریجاً دست کشیده از حساب قوم‌های بومی آریایی دسته‌های منظم و دائمی را تأسیس داد. او اینچنین اصلاحات پوری گذرانده نظام اندازستانی را به ترتیب آورد. مردم در تمام قلمرو مملکت از روی معیارهای معین شده انداز می پرداختند. ولایت‌های پراکنده اشکانیان پارت در اطراف دولت متمرکز ساسانیان متحد شده امور اداره کنی مرکزی وسعت می پذیرفت. از جمله یک قطار وزارتخانه ها
از جمله دیوانهای سپاه، مالیات، سکه‌خانه، چاپرخانه، دبیران، دادرسان و غیره تأسیس یافته، نظام اداره کنی مکمل تر می گردید. در کتیبه کعبه زردشت روی خط مأموران دربار شاه از جمله بزرگ فرماندار، نخست وزیر، سپهبد، سروری سپاه، دبیرپد، سروری دبیران، خطوخشپد، سروری هنرمندان ذکر شده اند که از اصول تکمیل یافته دولتداری شهادت می دهد. این چنین سروران ولایت ها، مرزبان ها و سران سپاه از جانب شاهنشاه تعیین گردیده بی واسطه به او اطاعت می کردند. بر اثر این تدبیرها ساختار سیاسی و اجتماعی و نیروی دولت ساسانیان تدریجاً می افزاید که به این عنوانهای در کتیبه های ساسانی ذکر شده نمایندگان این خاندان دلیل شده می توانند. اگر در کتیبه های شاپور یک ساسان حاکمی مضافات، بابک پادشاه، اردشیر شاهنشاه ایران ذکر شده باشد، پس شاپور شاهنشاه ملک های ایران و غیر ایران توصیف گردیده است. این تدبیرهای دولتداری امکان داد که در عهد شاهنشاهی پسر اردشیر بابکان شاپوری یک 241 272 قدرت حربی امپریای ساسانیان افزوده در چندین نبردهای شدید رقیبان سرسخت خیش امپراتوران روم را شکست دهند. رومیان منطقه های آسیای خرد، قفقاز، سوریه و قسم بین النهرین را به آسانی از دست دادن نمی خواستند. از این لحاظ جنگ و جدال های امپراتوران روم و شاهنشاهان ساسانیان برای زیر تصرف خود آوردن این سرزمین ها ادامه یافته، گاه یک جانب و گاه جانب دیگر دست بالا می شدند. به قول محقق توانای عهد ساسانیان لوکانین، بعد به سر قدرت آمدن شاپور یک در دوام 20 سال، یعنی سالهای 242 260 قریب یگان سال مضافات‌های بین النهرین آرام نبود. شاپور یک از وضع ناگوار سیاسی و ناآرامی‌های داخلی امپریای روم استفاده برده به ضبط نمودن ملک‌های آن در آسیای خرد شروع کرد. رومی‌ها با سروری امپراتور گاردیان سال 242 به حمایه ملک‌های ضبط شده برخیسته احوال سپاه شاپور یک را تنگ نمودند و به پایتخت ساسانیان شهر کتیسیفان تیسفون نزدیک آمدند. برای کشته شدن گاردیان سه بر اثر نزاع داخلی و به سر قدرت آمدن امپراتور نو فیلیپ مجرای شدید جنگ را تغییر داده گفتگوزاری پیمان صلح را پیش آورد. موافق معلومات کتیبه شاپور یک در کعبه زردشت، قیصر روم فیلیپ به پاداش صلح 500,000 دینار پرداخته خراجگزاری را به ساسانیان پذیرفت که به این خاطر موضع نبرد شهر میسیخ پیروز شاپور نامگذاری کرده شد. بر اثر عهدنامه این صلح ارمنستان و قسم بین النهرین تحت وصایت ساسانیان گذشت. ولی امپراتوران من بعده روم به این باخت گران خود تن دادن نمی خواستند. علل خصوص ضبط شدن ارمنستان و مضافات ادیابین قسمت آشور قدیم امپراتوران روم گل 251 253 و دیرتر ولیریان را 253 260
بر ضد ساسانیان برانگیخت. نبردهای شدید ساسانیان بر ضد گال در حدودهای سوریه صورت گرفت و لشکر شاپوری یک مرکز آن شهری انتیوخیا را فتح کرده هجوم رومی ها را گرداند و ضبط نمودن مضافات های باقی مانده آسیای خرد را ادامه داد. امپراتور والریان با کین ستانیدن قصاص از باخت و بیبراری رومیان آمادگی جدی دیده سال 257 با لیگیان های مجهز 70,000 به قلمرو سوریه حمله آورد. نبردهای خونین در آستان قلعه بربالیس صورت گرفت و دیرتر هنگام محاربه حل کننده نزد ادس رومیان شکستی سخت خورده سال 260 امپراتور والریان چندین سناتوران و دیگر اشرافان با نفوذ رومی اسیر افتادند. شاپور در کتیبه کعبه زردشت در موضع نقش رستم 3 هجوم فتح‌آور خویش را به مقابل رومی ها می نگراند که بر اثر این غلبه های بی‌نظیرش 36 شهر و قلعه ها فتح کرده شد. قیصر روم والریان سردشکران و ارتشداران زیادی او اسیر افتادند. بعد اسیر افتادن والریان و شکست گوشناشونید لیگیان های یککچین و جنگ آزموده او نفوذ و اعتبار ساسانیان چون یک دولت صاحب قدرت متمرکز و نیرومند افسوده امپریای توانای روم را به دهشت می افکند. در کتیبه نقش رستم مجسمه امپراتور روم والریان ثبت شده است که در پیش پای شاپور سوار اسب به زانو زده از او امان می طلبد. موافق معلومات سرچشمه های تاریخی قیصر روم والریان و دیگر اسیران رومی در رود قارون سربندی می سازند که با نام بند قیصر مشهور گشته است. اسیران رومی اینچنین در ساختن شهری گوند شاپور سهم گذاشتند که دیرتر چون مرکز بزرگی علمی و فرهنگی زمانی ساسانیان شهرت پیدا نمود. شاپور یک بعد پیروزی از بالای رومیان حدودهای شرقی و شمال شرقی امپریای خود را وسیع نموده تا پایاناب دریای آمو رسید و بعضی مضافات‌های دولت کوشانیان از جمله مرو و نیسا و خوارزم را به قلمرو خویش همراه کرد. برابر وسیع شدن حدودهای امپریای ساسانیان در سمت‌های شرقی و غربی خلقیت‌های زیادی با اعتقاد و مذهب‌های مختلف خویش در شرق بوداییه و در غرب مسیحیت به آن شامل گشتند. سیاست دولتداری تقاضا می کرد که ضمن بالا رفتن مقام دین زردشتی به خاطر همزیستی آسایشته مردم احترام دین و مذهب‌های دیگر نیز تا جای نگاه داشته شود. محض در همین دوره مانی و دینی مانویه ظهور نمود که دست اول از جانب شاپوری یک پشتیبانی میدید. مانی به قول نسب مادری مانی به پادشاهان اشکانی می رسید و پدرش نیز از اشرافان پارس بوده. اهل آیله نخست از همدان به تیسفون، دیرتر به بابل و سپس به میسان کوچیده است. مانی از خردی به فلسفه یونان، طب و نجوم آشنایی پیدا کرده، سپس به خراسان،
ماوراء النهر و هندوستان سفر نمود و به تعلیمات زردشتیه، بوداییه و برهمنیه آشنا گردید. او در سن 24 سالگی مطابق به سال 239 میلادی به دعوای نبوت برخاست و ترغیب دین جدید خود را شروع نمود. تعلیمات او عنصرهای مسیحیت و زردشتیه را فرا گرفته، نیروهای ازلی نور و ظلمات و خیر و شر را در عالم امکان تلقین می کرد. موافق عقیده مانی، روح ثمره نور و مبدأ نیکی بوده، عالم نور در طبقه بالا و عالم ظلمات در طبقه پایین مسکن دارند. پدری عظمت یعنی ارباب عالم نور با فرشته های عقل، اندیشه، اراده، صبر، راستی، مهر، نکویی که جمله روح ازلی و جاویدان هستند، در مملکت نور با صلح و صفا و آرامش خاطر عمر به سر میبرند. پادشاه ظلمات نیز در طبقه زیرین جهان با ارباب کینه، شهوت، خشم، دروغ، خیانت، بدی و هزارها افریتی دیگر با کشتن و بلعیدن و دریدن و کثیفی کردن روزگار می گذرانند. آدم نیز آفریده یزدان و وجودی مشترک عالمی امکان بوده، با نیروی خیر، زهد و تقوا و عملهای نیک خود باید به عالم نور یاری و یاوری کند. بنا بر روایت ابوالمعالی در کتاب بیان الادیان، مانی به 10 آسمان و 8 زمین و 7 ستون و 3 چرخ قائل بوده و ضخامت هر فلک را 10,000 فرسنگ و ضخامت جو و زمین و هر یک افلاک را 190,000 فرسنگ می دانسته و می گفته که خداوند در فلک هفتم جلوس کرده است. مانی تعلیمات خود را سر اول در کنارهای قلمرو ساسانیان ترغیب نموده، دیرتر با واری خراسان پیروز و واری میسان مهرشاه که هر دو پسران اردشیر بابکان بودند آشنایی پیدا کرد و نفوذش در پیش آنها افزود. سپس با پیروانش وارد پایتخت ساسانیان شهر تیسفون گردیده، با یاری پسران اردشیر به دربار شاپور یک راه یافت و او را به دین خیش تشویق نمود. دیرتر رسولان برحقش را به اطراف جهان فرستاد تا تعلیمات او را به 4 سمت عالم ببرند و دین جهانی او را ترغیب نمایند. مانی به موسی و تورات او چندان اعتقاد نداشت، اما عیسی را پیغمبری مغرب زمین و زردشت و بودا را پیغمبری مشرق زمین حسابیده خود را زاده مرکزی عالم، سرزمین بابل و پیغمبری تمام جهان می شمرد. او در کتابهای شاپورگان، کنز الحیات، سفر الاسرار، زکاتیا، انجیل به تعبیرهای زبانهای مشهوری وقت از قبیل پارسی، پهلوی، سغدی، باختری، یونانی، رومی، چینی، بودایی تکیه نموده، از لغت و عباره‌های آنها استفاده می کرد تا خلقیت‌های همه عالم به دین او بگروند. اما چرخ ایام به کام او نگشت و شاپوری یک پس از 10 سال به ناگهان تغییر عقیده داده و به آیین زردشت برگشت و از این رو مانی خود را در خطر دیده و از ایران به کشمیر و از آنجا به ترکستان و چین رفت و با پیروان خود که در نواحی مختلف عالم بودند از طریق مکاتبه و فرستادن پیغام ارتباط برقرار نمود. بعد مرگ شاپور یک سال 273
مانی به شهر تیسفون ایران برگشته از جانب شاهنشاهان ساسانی هرمزد اردشیر 272 274 و بهرام اول 274 277 پشتیبانی ندید. او گرفتار تعقیب و فشار روحانیان زردشتی شده، عاقبت در شهر گندی شاپور زندانی گشت و نیمه سال 278 میلادی زیر شکنجه های سخت جان سپرد. با امر شاهنشاه و سروری موبدان کارتیر او را پوست کندند و پوستش را پر از کاه نموده در دروازه شهر آویختند تا به گستاخان مانوی و معتقدان دیگر دینها عبرت گردد. در اصل مانی از جانب کاهنان زردشتی به خصوص سردار روحانیان زردشتی عهد شاپوری یک موبدان آوازدار کارتیر با بدعت عیبدار شده گرفتار تعقیبات و سرکوبی گردید. به این گفته ها کتیبه های کارتیر نوشتجات مربوط به او که در نقش رستم و نقش رجب محفوظند دلیل شده می توانند. کارتیر در کتیبه کعبه زردوشت که در زیر کتیبه شاپوری یک ثبت شده است از کار و پیکار خود و تلاش‌های پیگیرانش در راه پایداری دین و دیانت زردشتی حکایت می کند. کارتیر اردشیر بابکان و شاپور را برای پشتیبانی دین زردشتی ستایش نموده در عین زمان ذکر می کند که در قلمرو ساسانیان پیروان دینهای دیگر بوداییان، یهودیان و مسیحیان خیلی گستاخ شدند. او مبارزه های بی امانش را در گستریش مذهب زردشتی، تعقیب معتقدان آیین های بیگانه و در جای معبد و بتخانه ها ساختن آتشکده و عبادتگاه های زردشتی توصیف می نماید. از کتیبه های کارتیر برمی آید که او نفوذ و مقام زردشتی را بالا برده همگونه بدعت های دینی از جمله مانویه را خیلی سخت تعقیب کرده است. امپریای ساسانیان بعد فوت شاپوری یک سال 273 در عهد سلطنت کوتاه مدتی هرمزد اول، بهرام اول و بهرام دوم گرفتاری چندین هجوم‌های گستاخانه رومیان گردیده شهرت کشورکشایی‌های سابقه اش را از دست داد. در زمان شاهنشاهی نرسی 293-302 ساسانیان مجبور شدند که افضلیت حربی روم را اعتراف نموده سال 298 شرطهای گران صلحی نصیب را بپذیرند و از ارمنستان، گرجستان و چندین ولایت‌های قلمروی ساحل راستی دریای دجله دست کشند. در دوره حکمرانی 70 ساله شاپوری دو 310-379 که بنا به معلومات تاریخ طبری از آوان طفلی به تخت نشسته بود و ملیک ترک و ملیک عرب و ملیک روم طمع به ملک او داشتند، امپریای ساسانیان تدریجاً اقتداری حربی، نظامی دولتداری و نیروی اقتصادیش را برقرار نموده به یکی از دولت‌های پر اقتداری جهان تبدیل یافت. شنونده‌های گرامی، شما گفتار 62 را از کتاب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تاجیکان در آینه تاریخ از آریان تا سامانیان شنیدید. راوی علیزاده عبدالرشید خوجمقل، کارگردان شیرعلی نغزلی. پایان گفتار از سلسله
خوانش ادبی. شاد باشید.